کارت خیلی زشت بود. آیاز چرا نمیفهمی؟ مته عوض شده. تمام مدت داشت میگفت که چقدر پشیمونه، میخواد که ما خوشبخت باشیم. ببخشید ولی دیگه باورش دارم. چه میدونم، با هم که دیدمتون یه لحظه. آخه با اون اتفاقات خیلی خوب باشه. معذرت میخوام. به جای من از مته عذرخواهی کن عزیزم. باشه، فردا عذر میخوام ازش. چرا اومدی اینجا؟ دلتنگت بودم. منم دلتنگت بودم. آیاز باید چی کار کنی؟